همونجوری که ما روانشناسی زرد داریم، متاسفانه محتوای زرد زیادی هم در مورد مصاحبه ایجاد شده. آیا اینکه فرد دانشگاه دولتی خونده، آزاد خونده، غیر انتفاعی خونده باید توی تصمیم گیری ما برای جذب استخدام تاثیرگذار باشه؟ من نمیتونم یه CFO شرکت چند میلیون تومانی رو ببرم بذارم توی یک شرکت چند میلیون دلاری. من میگم همیشه مصاحبه 2 تا 1 که در هم ضرب میشه، یعنی 1 رفتار و 1 تخصص. مهمان این قسمت منسان آقای فرشاد اصلانیه. فرشاد 16 سال سابقه کاری داره و به مرور از حوزه مهندسی وارد فضای مدیریت آیتی و بعد منابع انسانی شده. فرشاد تجربه معاونت منابع انسانی در شرکت‌های اسنفود و آب و همچنین مدیریت منابع انسانی در شرکت‌های ایرانسل و انرژی دانا رو داره. بالاترین مدرک تحصیلی فرشاد دکترای مدیریت منابع انسانی از دانشگاه تهرانه. البته ایشون بیشتر از 1 ساله که به هلند مهاجرت کرده و در دانشگاه اراسموس روتردام کارشناسی ارشد مجدد علم داده خونده و مدتی رو هم در دیلویت هلند فعالیت کرده. همچنین فرشاد 2 مدرک بین‌المللی PHRI از HRCI و ACC از فدراسیون بین‌المللی کوچینگ داره. در کنار کار سازمانی، فرشاد با بیش از 60 سازمان داخلی و خارجی به عنوان مشاور و مدرس PHRI، جذب استخدام، کوچینگ، مهارت‌های مدیریتی و رفتاری همکاری کرده. خب دیگه کم کم بریم سراغ گفتگو. سلام فرشاد جان، خیلی ممنون ازت که دعوت ما رو پذیرفتی. خیلی مشتاقم برای این گفتگو، به خصوص که چه موضوع جذب استخدام، هم موضوع فراگیریه هم موضوع خیلی جذابیه. سلام آرشام جان، خیلی ممنون ازت، مرسی که منو دعوت کردی. منم خیلی مشتاقم برای اینکه تو این پادکست حضور دارم. برای من تجربه جدیدیه، اولین باری که دارم پادکست ضبط میکنم. امیدوارم که همه چی خوب جلو بره. بسیار عالی. اگر نکته قبل از اینکه من سوالا رو بپرسم دارید بفرمایید که من سوالا رو شروع کنم. خواهش میکنم. ببین، ما داریم امروز قراره که در مورد جذب استخدام صحبت بکنیم. یه چیزی رو میخوام اولش بگم قبل از اینکه وارد بحث بشیم، اونم اینه که احتمالاً این موضوع نسبت به سایر موضوعایی که شما در موردش پادکست ضبط کردین یا احتمالاً ضبط خواهید کرد یه مقدار چالشی تره. از چه نظر؟ به دلیل اینکه شاید بعضی از موضوعاتی که صحبت میکنیم موضوعات اچ‌آری باشه، مثلا صرفا مخاطبش مثلا بچه‌ای باشن که تو اچ‌آر کار میکنن، ولی مصاحبه خیلی فراگیره به قول خودت. یعنی قراره که هم آدمایی که به عنوان کارجو هستن احتمال داره که اینو گوش بدن، هم مدیرانی که اصلا حوزه فیلدشون، حوزه کاریشون اچ‌آر نیست و همینطور ممکنه اصلا مدیر عامل ها گوش بدن. به هر حال هر کسی از نگاه مختلفی ممکنه که این موضوع رو گوش بکنه، این پادکست رو گوش بکنه و از نگاه خودش بخواد موضوع رو تفسیر بکنه، چون ذی‌نفعان مختلفی داره فرایند استخدام و حالا به طور مشخص مصاحبه. باعث میشه که هر کسی از زاویه نگاه خودش موضوع رو ببینه و خب اون چه که مطلوب خودش رو بخواد از توی اون مصاحبه استخراج بکنه. برای همین تفاوت دیدگاه و اختلاف نظر خیلی طبیعیه در این زمینه که خب خیلی هاشو احتمالاً امروز بحث میکنیم. یه نکته دیگه ای هم که هست اینه که باز این موضوع رو حساس‌تر و چالشی‌تر میکنه نسبت به مسائل دیگه، اینه که اون موضوعی که روی میزه، اون چیزی که در واقع نتیجه فرایند استخدام هست، برای آدم‌ها اهمیت زیادی داره. یعنی ممکنه یه موقع ما در مورد یه فرآیندی صحبت میکنیم، نتیجهش اینه که حالا مثلا فرض بکنید که یه نفر مثلا 100,000 تومان کمتر میگیره یا بیشتر میگیره، ولی در مورد مصاحبه چون نتیجهش این میشه که یه آدم یا در یک شرکت استخدام میشه، کلا مسیر شغلیش تغییر میکنه، مثلا کریرش عوض میشه، آیندهش عوض میشه، یا اینکه مثلا نمیتونه اون شغل رو بگیره، بعد در شرایطی که مثلا دنبال کار میگرده خیلی ممکنه که براش در واقع از نظر روحی اذیت کننده باشه. برای این موضوع هم چون موضوع حساسیه، باز ممکنه که این چالش رو بیشترش بکنه. درست میگید. جذب استخدام معمولا خیلی چالشیه، ولی ما سعی کردیم توی پادکست منسان معمولا اینجوری عمل کنیم که نخ تسبیح تجربه افراد متخصصی باشه که لطف میکنم توی پادکست میان و اینجوری وقتی تجربه اون افراد رو توی پادکست روایت میکنیم، هر کسی از دید خودش میتونه برداشت یادگیری خودش رو داشته باشه و به نظرم خیلی خوبه مخصوصا توی این قسمت شنونده ها این موضوع رو در نظر داشته باشن. بحث از چالش شد، بریم سراغ یه سری سوالا که خیلی توی این فضای سوشال مخصوصا خیلی راجبش بحث میشه این چند وقت. سوالی مثل این که 5 سال آینده خودتو کجا میبینی، یا بزرگترین نقطه ضعف شما چیه، یا ورزش و سرگرمی مورد علاقت چیه.
این سوالا اینقدر چالشی شده که دیگه سوژه شبکه‌های اجتماعی شده و میخواستم از شما بپرسم که مشکل این سوالا چیه؟ اصلا مشکلی دارن این سوالا یا نه؟ مرسی، سوال جالبیه. قبل از اینکه وارد این سوالت بشم به صورت مستقیم، میخوام یه چیزی رو بگم که ما قراره که توی مصاحبه و استخدام چه کار بکنیم. ببین، ما منابع انسانی هستیم و نه قراره که در فرایند مصاحبه روانشناس باشیم، نه قراره شخصیت شناس باشیم، نه قراره پیشگو باشیم، نمیدونم قراره که مثلا نگاه فرد رو ببینیم به یه تفسیرایی برسیم، نمیدونم از مدل موهاش به یه تفسیری برسیم. اصلا قرار نیست همچین کاری بکنیم. اگر این کارا رو داریم میکنیم داریم به خطا میریم. ما توی HR و توی در واقع بحث مصاحبه یه کار اصلی داریم، یعنی 2 مرحله رو باید خیلی قشنگ جلو ببریم. یکی این که معیارهایی که مشخص میکنه که یک آدم در یک شغل موفق میشه یا نمیشه رو پیدا بکنیم و بعد ابزارهای لازم و اون سوالات لازم، حالا اگر مشخص داریم در مورد مصاحبه صحبت میکنیم، سوالاتی که میتونه اون معیار رو بسنجه در اون کاندیدا رو پیدا بکنیم و اونا رو بپرسیم و درست تحلیل بکنیم. پس این 2 تا کار رو باید انجام بدیم. منظورم چیه؟ یعنی مثلا اگر داریم یه حسابدار میگیریم، معیارمون چیه که این آدم مثلا باید آدم با دقتی باشه، آدم رازداری باشه. قاعدتا ما یه حسابداری که میخوایم بگیم این معیارا برامون اهمیت داره. حالا بعد مرحله بعدش چیکار باید بکنیم؟ باید بریم در مصاحبه ببینیم چه سوالاتی باید بپرسیم که بفهمیم این آدم آیا آدم با دقتی هست یا آدم رازداری هست. ترم علمیش اینه که اول مدل شایستگی رو در بیاریم، بعد بر اساس مدل شایستگی سوالامون رو حالا یا طراحی کنیم یا سوالی بپرسیم که بر اساس مدل شایستگی باشه. دقیقاً. ما به اون معیارهایی که گفتم بهشون میگیم توی ادبیات HR شایستگی. یعنی شایستگی همون چیزیه که مشخص میکنه که یک فرد در یک شغل میتونه موفق بشه یا موفق نمیشه. پس ما باید در واقع اون شایستگی ها رو پیدا بکنیم، بعد بریم ببینیم که اون شایستگی ها رو باید تو اون آدم چجوری بسنجیم. میخوام برگردم دوباره به سوال خودم. آیا این سوال هایی که مثل این که 5 سال آینده خودت رو کجا میبینی، بزرگترین نقطه ضعفت چیه، آیا به این شایستگی ها برمیگرده؟ مشکل این سوالا چیه؟ ببین، در مورد این سوالایی که اشاره کردی، مسئله اینه که این سوالا به ذات سوالات بدی نیستن. یعنی هنوزم که هنوز شما اگر مثلا توی شبکه‌های اجتماعی یا توی مثلا سایت‌های معروفی مثل لینکدین و ایندید و گلاسدور و خیلی سایت‌های و منابع دیگه‌ای که در این زمینه هستن، سرچ بکنی که مثلا من می‌خوام برم مصاحبه، سوالات متداول مصاحبه چیه، همینا رو برات میاره و احتمالاً پس داره تو دنیا هنوزم این سوالات پرسیده میشه. شاید حالا خیلی وقتا مثلا مخاطب غیر اچاری فکر کنه که مثلا چیه سوالیه، مثلا ایرانی‌ها رفتن پیدا کردن هی میپرسن، حالا کلیپ هم در موردش در میاد و هی در واقع این سوال شده یه چیزی که دیگه دارن اچ‌آریا رو باهاش مثلا زیر سوال میبرن. ولی خب نه، واقعا اینه که اینا از منابع بین‌المللی هم شما نگاه بکنی هنوزم که هنوز تو خیلی از شرکت‌ها داره پرسیده میشه. ولی اشکالش اتفاقا همینه. اشکالش همینه که این سوال‌ها یه مقدار نخنما شدن. یعنی دیگه احتمالاً کارجوها انقدر رفتن سرچ کردن اینا رو پیدا کردن، یه جوابی برای این آماده کردن که دیگه اون جواب آتنتیک و اصیل و واقعی که به این سوال‌ها باید بدن شاید دیگه ندن و این باعث میشه که خب پس ما نتونیم ارزیابی درستی از اینها داشته باشیم. حالا چیکارشون بکنیم؟ مسئله اینه که میتونیم اولا اینها رو جایگزین بکنیم. یعنی مثلا من خودم در مورد سوالی که حالا پرسیده میشه معمولا نقاط قوتت چیه یا نقاط قابل بهبودت چیه، من معمولا اینجوری میپرسم که میگم که یه فیدبک، یه بازخوردی که مشترک بوده بین مدیرهایی که باشون کار کردی و بهت دادن چی بوده، یه انتقادی که مدیرت بهت کرده چی بوده، یا یه بازخوردی که بهت داده و اون بازخورد رو تو پذیرفتی. یعنی اگر یک آدمی مثلا از 3 تا مدیری که باش کار کرده همه بهشون گفتن که تو در زمان بندیت بیشتر رو خودت کار بکنی، خب این نشون میده که پس این آدم احتمالاً یکی از نقاط قابل بهبودش میتونه این باشه. یا بعد برای این چه کار کرده، چه جوری سعی کرده که این رو در خودش بهبود بده. به هر حال این یه مقدار به ما کمک میکنه که اون فرد رو بشناسیم، ولی به شایستگی خاصی شاید اینجا در واقع تارگت نکنه. و یه نکته دیگه اینه که به نظرم نکته مهمیه اینه که چجوری این جوابهای این رو تحلیل میکنیم. حالا جلوتر باز دوباره به این میرسیم، ولی مسئله اینه که تو مصاحبه سوال پرسیدن خیلی موضوع مهمی نیست. یعنی شما با یه سرچ ساده، با مثلا حالا یه سری منبع هم آخر این پادکست معرفی میکنیم، با یه سرچ ساده یا همین مثلا مراجعه به این منبع ها کلی سوال پیدا میکنی و اینا رو میتونی به راحتی همه رو بپرسی. منتها
موضوع اینه که چجوری اینا رو تحلیلشون میکنه. اما یه نکته هم باز بگم و این سوال رو دیگه جمعش بکنیم. ببین توی شبکه‌های اجتماعی و کلاً حالا الان فضا رفته به این سمت که به همین دلیل که احتمالاً یک سری تجربه‌های بدی از مصاحبه‌ها وجود داشته، احتمالاً به این دلیل که اینو باید بپذیریم که توی مصاحبه هم مثل هر فیلد دیگه‌ای احتمالاً یک سری از آدما اون کار رو درست انجام نمیدن. همونطوری که احتمالاً یک پزشکی کارش رو درست انجام نمیده، یک مکانیکی کارش رو درست انجام نمیده، احتمالاً یک فردی که تو منابع انسانی هست و مصاحبه داره میکنه هم ممکنه کارش رو درست انجام نده. و این انتقادها زیاد شده، کار به جای رسیده که الان میگن آقا اصلا مصاحبه اچ آری به چه دردی میخوره، اصلا اینو کلا بذاریمش کنار و فقط مثلا مصاحبه تخصصی انجام بدید. یا من یه کامنتی یه بار یه پستی دیدم که یه دوستی مدیر عامل شرکتی بود نوشته بود که من اصلا دیگه برای مصاحبه هیچ وقتی نمیذارم، 5 دقیقه فقط با طرف سلام علیک میکنم و بعد اگر اوکی بود میارمش وارد شرکت میکنم. چه عجیب. خیلی عجیب. من پاسخی بهش داده بودم، یه کامنت براش گذاشتم، گفتم شما 5 دقیقه هم وقت خودت رو تلف نکن، درو باز کن، شرکت رو همه بیان تو، هر کی که رزومه برای شما فرستاد همه بیان تو، اگه خوب بودن یه مدت بهشون کار بکن، اگه نه بفرستشون بره. خب ببینیم وقتی که داریم به این ته طیف نگاه میکنیم چقدر عجیب میشه، مثل اینکه ما در شرکت باز کنیم هر کی اومد تو بیاد یه کاری انجام بده و بره. خب این آسیبایی که ممکنه بزنه تو همون مدت کوتاهی که میاد خیلی ممکنه که زیادتر از این باشه که ما یه تایمی رو بذاریم، یه در واقع تلاشی رو بذاریم که بتونیم افراد رو به درستی ارزیابی بکنیم. چند تا نکته جالبی که توی حرفاتون بود این که چه جوری ما سوال بپرسیم، سوال پرسیدن هنره، چطور سوال بپرسیم که جوابهای اصیلی بگیریم. و فقط هم به سوال پرسیدن منتهی نمیشه، اینکه تو ما اگه یه سوال میپرسیم دنبال چه جوابهایی از اون سوال هستیم. خیلی جالب بود، دستتون درد نکنه. یه نکته دیگه میتونم اضافه بکنم خیلی کوتاه. ببین این که میگم که همون اولش گفتم که ذی‌نفعان مختلف نگاه‌های مختلفی دارن و مطلوبشون متفاوته، منظورم همینه. ببین میخوام یه مثال بزنم. ببین مثلا شما میخوای فرض کن که تو فرودگاه میخوای مثلا سوار هواپیما بشی. خب شاید من به عنوان مسافر مطلوبم این باشه که خب برم بلیطمو بگیرم و کارت پروازمو بگیرم و برم سوار هواپیما بشم دیگه. ولی مطلوب اون سکیوریتی چیه اونجا، اون مثلا چی میگن انتظامات اونجا، حالا کارش چیه؟ کارش اینه که کیف منو نگاه بکنه، نمیدونم چمدونمو نگاه بکنه، بازرسی بدنی بکنه، حتی کفش منو ممکنه در بیاره، نمیدونم ببینه تو پاشنه کفشم چیزی نذاشته باشم، یا خیلی چیزای دیگه، یا خیلی چیزایی که مثلا یه موقع با خودم یه آب بردم و آبو از من میگیره، ممکنه که من احساس بکنم که دارم اذیت میشم. این که میگم که هر کسی به هر حال وجودش یه کار کردی داره اونجا، باید حواسمون باشه که میگم در عین حال که ما نیازهای مشتری هامون رو میگیریم، بازخوردهاشون رو میگیریم، به هر حال الان فضای اچ آر رفته به این سمت که ما الان از دیزاین تینکینگ حرف میزنیم، میگیم که باید نیاز مشتری گرفته بشه، اما این در حدی باشه که ما اون فانکشنمون از دست ندیم. یعنی اون سکیوریتی نمیتونه بگه که حالا برای خوشایند مثلا مسافرها ما اصلا کلا همه گیت‌ها رو باز میکنیم، هر کی هر چی خواست با خودش ببره تو هواپیما. فردا همون مسافرها ممکنه اگر یه اتفاقی بیفته، یه چیزی وارد هواپیما بشه که نباید میشده، یا یه رفتاری از یکی سر بزنه که نباید میزده، همون رو انتقاد میکنن به اون سکیوریتی، میگن پس تو چیکار میکردی اینجا؟ تو اچ آر هم باید حواسمون باشه که درسته که ما این نیازها رو در نظر میگیریم، ولی دیگه جوری نباشه که ما بگیم که خب در شرکت بازه، اون وقت ممکنه که هر اتفاقی اونجا بیفته و اون وقت اونر اون فرایند، اونر اون سیستم اچ آر و انتقادها میاد به سمت همون. جمله آخرم نیازها رو در نظر بگیریم، اگر جای نیاز به بهبود داره انجام بدیم، ولی حواسمون باشه نان فانکشنال نشیم، کارکردمون از دست ندیم. نکته خیلی خوبی اشاره کردید. با اجازهتون من میخوام بحث رو یه خورده زرد کنم، ببرم سمت سوال زرد. یه سری سوالا رو میخوام راجبش حرف بزنم که این سوالا رو اصلا نباید توی مصاحبه بپرسیم. یه نمونه که توی ذهنم میاد مثلا سوال برین تیزره. اینکه میپرسند به نظر شما چند نفر در شهر شیکاگو وجود دارن که میتونن پیانو تیون کنن، یا سوالی که یه مدت خیلی مد شده بود، ترند شده بود، متاسفانه هنوزم هست و معلوم نیست برای چی پرسیده میشه. دقیقاً هم حرفی که شما زدید، معلوم نیست بعد از این سوالا که پرسیده میشه دنبال چه جوابی باشیم. میخوام یه خورده چند نمونه اگه شما به ذهنتون میاد، چند نمونه از این سوالای زردی که نباید توی مصاحبه پرسید رو به ما بگید. ببین یه قانون کلی به نظر من وجود داره، حالا تا حدودی هم در موردش صحبت کردیم، و اون اینه که ما سوالی که تو مصاحبه میپرسیم و میخوایم بسنجیم چیزی باشه که عملکرد خوب رو از عملکرد بد برای ما جدا بکنه. یعنی همونجوری که مثال زدیم، یک حسابدار با دقت از یک حسابدار بی دقت قطعاً برای ما بهتره. پس
دقت داره برای ما، چیزی که داریم میسنجیم اگه دقتشو داریم میسنجیم، این تفاوت رو داره ایجاد میکنه. پس میتونیم یه تمایزی بین اینها ایجاد بکنیم. اگر یه سوالی داریم میپرسیم حواسمون باشه که واقعا داره همچین کاری میکنه برای ما یا نه. مثلا اینکه من از طرف بپرسم که چه مثلا دوست داری، اگر میتونستی انتخاب کنی چه حیوانی دوست داشتی باشی، این چه کمکی به من میکنه که این آدم دوست داره مثلا عقاب باشه یا دوست داره خرگوش باشه یا دوست داره مثلا ببر باشه. حالا این سوال مثلا هم میگن نمیدونم استیو جابز میپرسید. حالا اصلا اولا که نمیدونم حالا چقدر این واقعیه یا واقعی نیست، ولی اصلا بپرسن. خب ببین اینکه ما بریم بگردیم همچین چیزایی رو پیدا بکنیم واقعا کمکی نمیکنه. خیلی سوال از این دست هست. من بچه چندم خانواده هستی؟ من یه پنلی بودم با یکی صحبت، یعنی یه پنلی بودم، یه دوستی هم در کنار ما بود، اونم سوال میپرسید، خب منم سوال، یعنی پنل مصاحبه بود. همیشه میپرسید از آدما که بچه چندم خانواده هستی. یه بار من ازش پرسیدم، گفتم این مثلا الان فلانی گفت بچه اول خانواده است، این خوب بود یا بد بود؟ مثلا اگه بچه دوم بود خوب نبود، مثلا اگه بچه سوم بود بد بود. این سوالا چه کمکی داره به ما میکنه؟ یا شغل پدرش چیه؟ یا مثلا فرض بکنیم که ازدواج کرده یا نکرده. مثلا سوالای شخصی تری که نمیدونم منزل استیجاری داری یا منزل شخصی داری، مثلا مالک اون خونه هستی. تو فرماشون من دیدم که اینو میذارن که مثلا تیک بزنه استیجاری بوده یا ملکی بوده. واقعا آره من دیدم حتی تو فرمای هم مثلا اینو گذاشتن. یا مثلا اهل کجا هستی. اینا چه کمکی داره به ما میکنه؟ آیا واقعا داره تفاوت اون فرد خوب با فرد بد رو برای ما مشخص میکنه؟ این که کمکی به ما نمیکنه. یا همین سوالای برین تیزر دیگه، مثلا که حالا باز ممکنه مثلا میگن گوگل همچین سوالی میپرسیده، چند تا پمپ بنزین مثلا توی شهر داریم، یا مثلا نمیدونم چند تا آرایشگر مثلا توی این شهر داریم، یا مثلا آی بی ام گفته که نمیدونم چند تا توپ توی این اتاق میتونیم جا بدیم. اینا چه کمکی به ما میکنه؟ مسئله اینه که بعضی وقتا ما صرفاً ببین تو فضای مصاحبه متاسفانه ما فرم رو گرفتیم و اون عمق محتوا رو بعضی وقتا گم کردیم. اینکه استیو جابز یه سوالی میپرسیده، نمیدونم گوگل این سوال رو میپرسیده و بعد تفسیرهای غلط روی اینا میذاریم. مثلا من یه مورد دیگه بود که یه دوستی میپرسید که مثلا میگفت که ورزش چی میکنی؟ بعد اگر طرف میگفتش که مثلا من کشتی میگیرم یا نمیدونم پینگ پونگ بازی میکنم یا تنیس بازی میکنم، میگفت این کار گروهیش ضعیفه، کار تیمیش ضعیفه. اگه میگفت من فوتبال و والیبال و نمیدونم مثلا هندبال بازی میکنم، میگفتش که این کار تیمیش قویه. خب این چه ارتباطی داره؟ آیا آدما واقعا به خاطر هزار دلیل ممکنه که جذب مثلا پینگ پونگ شده باشه یا تنیس شده باشه یا جذب فوتبال یا والیبال شده باشه، واقعا این داره برای ما نشون میده که این آدم کار تیمی خوبی داره یا کار تیمی بدی داره؟ اگه ما بریم، میخوام اینجوری بگم، ما اگر بریم توی شرکتی مثلا 1000 نفره‌ای که داریم کار میکنیم، آدما رو تقسیم کنیم و بگیم اینا اینایی هستن که کار تیمی خوبی دارن بنا به اونچه که ما دیدیم تا الان و شناختیم ازشون، و یه سری آدم هستن که کار تیمی خوبی ندارن، آیا واقعا اگه از اینا بپرسیم ورزش چی میکنن، همه اونایی که کار تیمی خوبی دارن میگن ما ورزش‌های گروهی میکنیم، یا همه اونایی که کار تیمی ضعیفی دارن میگن ما ورزش‌های انفرادی انجام میدیم؟ به این جواب احتمالاً نمیرسیم. یا تفسیرهای غلط‌تری که مثلا همین که بچه چندم خانواده، بچه اول مستقله، بچه دوم اینجوری، واقعا نمیتونیم به این راحتی به آدم‌ها این برچسبو بزنیم. یا من دیدم مثلا طرف میپرسه که نمیدونم شما مثلا بین دایره و مربع و مثلث کدوم رو انتخاب میکنید؟ بعد طرف مثلا اگر بگه من دایره رو انتخاب میکنم، این آدم انعطاف پذیریه. آخه اصلا چه تفسیریه که ما داریم میکنیم در مورد این موضوع؟ من حس میکنم کسایی که این سوال میپرسن معمولا یه سری برداشت‌های شهودی برای خودشون دارن که مثلا حالا تو خانوادهشون بچه اول فلان خصوصیات داشته، بعد حالا تعمیم میدم، ولی نمیدونن که آقا یه علمی پشت این قضیه خوابیده، سوالایی که پرسیده میشه یه منشأ علمی داره و متأسفانه در نظر نمیگیرن. بعد از یه جنبه دیگه هم بحث سوالای شخصی هم شد، اینکه چرا ازدواج نکردی، چرا طلاق گرفتی، کی قرار ازدواج کنی، یا اون بحث اینکه استیجاری هستی یا مالک هستی. واقعا بالا من حس میکنم یه سری چون روی یه صندلی نشستن فکر میکنن هر سوالی دلشون بخواد میتونن بپرسن و مصاحبه استخدامی رو با بازجویی اشتباه گرفتن. دقیقاً حرف درسته. ببین ما متاسفانه بعضی وقتا تو مصاحبه بیشتر از اون که بخوایم واقعا به یک نتیجه‌ای برسیم، ما میگم یه کاری رو داریم میکنیم که به یه نتیجه‌ای برسیم دیگه، و نتیجه مصاحبه اینه که خوب رو از بد، حالا بد نه، ما واقعا اینم شاید بگیم
خوب و بد نداریم تو مصاحبه، بحث تناسب و عدم تناسب داریم. یعنی یه آدم ممکنه که به درد شرکت من بخوره، به درد شرکت دیگه ای نخوره یا برعکس. پس اینجوری نیستش که اگر یه آدم توی مصاحبه رد میشه یعنی این خوب نبوده، ممکنه به درد یک شرکت دیگه بخوره و اتفاقا خیلی هم اونجا موفق باشه. پس ما تو مصاحبه دنبال این هستیم. منتها بعضی وقتا اشتباهی که میکنیم اینه که فرم رو با محتوا در واقع فرم رو به محتوا ارجح میدونیم. بعضی وقتا یه سوالایی میپرسیم که خیلی به نظر تو مصاحبه میخوایم آدم باهوشی به نظر برسیم، میخوایم نشون بدیم که عجب من سوال مثلا خاصی پرسیدم، الان این کارجو الان به خودش میگه عجب این مثلا مصاحبه‌گری بود، چه سوال خاص و عجیبی از من پرسید، هیچ جای دیگه این سوالو از من نپرسیده بودن. خب این سوال داره به من چیزی رو نشون میده، داره چیزی رو روشن میکنه برای من. بعضی وقتا یه سوالایی میپرسیم خودمونم توش میمونیم، یعنی جوابی نداره. مثلا اگر بهت نمیدونم انقدر پول بدیم تو با کی میری مسافرت؟ حالا اگه طرف بگه من با خانواده‌ام میرم، این آدم وفاداریه. اگه بگه نه تنها میرم، این آدم مثلا نمیدونم بی وفاییه، بی تعهدیه. یا یه سوالایی که بعضی وقتا یه موقعیت پیچیده‌ای رو میگیم که خودمونم توش میمونیم. مثلا اگه مدیرت با مدیر بالا دست دعواش بشه، بعد تو مثلا چیکار میکنی؟ طرف کدومو میگیری؟ این اصلا چه جوابی داره به صورت فرضی؟ همه چی بستگی به اون موقعیت داره، به یه فضای واقعی داره. مثلا به قول شما دنبال چی هستی از این سوال پرسیدنه؟ دقیقاً دنبال چی داری میگردی؟ میگم بیشتر از این که بخوایم نشون بدیم که بتونیم بسنجیم چیزی رو، میخوایم نشون بدیم که ما چقدر خفنیم، ما چه سوالای خاصی پرسیدیم، بذار طرف بره بگه مثلا این شرکت مصاحبهش با بقیه شرکت‌ها فرق داشت. این چیزا هم همین توی میگم فضای اجتماعی هم ایجاد شده، فضای در واقع شبکه‌های اجتماعی، که مثلا میگن که گوگل این سوال الان طبق تحقیق هم این نشون داده که خود گوگل هم دیگه همچین چیزی رو نمیپرسه. یعنی این سوالای برین تیزر رو یه زمانی میپرسیده و الان خودشون به این نتیجه رسیدن که کاملا این یک وقت تلف کردن بوده براشون و کمکی بهشون نمی‌کرده سوالای از این دست. بعدم میگم باز ما ببین بنچمارک با کپی کردن فرق میکنه. بنچمارک یعنی شما بری ببینی فلسفه یک کاری که در یک شرکت انجام شده چی بوده و برای اون چه ابزاری رو ایجاد کردن، نه اینکه بریم ابزار رو بدون اینکه ببینیم پشت سرش چی بوده کپی کنیم. اگر هم حتی یک شرکتی داره این کار میکنه، ببینید اون چه جوری داره اینو تحلیل میکنه. اینکه شما فقط سوال بپرسی کمک نمیکنه، باید یه مثلا میگن یه روبریکی اصلا باید داشته باشی. این روبریکه به ما میگه که اگر من دارم مثلا سوال میپرسم در مورد دقت یک فرد، اصلا چه چیزی به من چه حرفایی بزنه نشون میده که این آدم ضعیفیه در دقت، یا نه چه چیزهایی به من بگه نشون میده که این آدم قویه در دقت، یا حتی اون طیف وسطش رو برای من مصداق‌های رفتاریش رو مشخص میکنه. این همون چیزیه که ما منظور ما از مدل شایستگی یا اون روبریکی که برای شایستگی استفاده میکنیم. از این تحلیل برای ما اهمیت داره و نباید. مصاحبه واقعا کار جالبی به نظر میاد، آدما دوست دارن مصاحبه بکنن چون یه فضایی رو میده که شما میتونی فرمون دستته و نباید حواسمون باشه که این فرمونه که دستمون میفته کدوم وری داریم میریم فقط خودمون رو نشون بدیم، خیلی به نظر آدم جذابی برسیم، خیلی آدم مثلا خفن و متفاوتی به نظر برسیم، یا اینکه نه واقعا داریم یک اتفاقا زمانی ما خفن هستیم در مصاحبه که بتونیم یک اینسایت خوبی رو ایجاد بکنیم، بتونیم واقعا اون معیارهایی که گفتیم رو به درستی شناسایی بکنیم. یه چیزی هم گفتی باز من اضافه بکنم، ببین این که گفتی واقعا اتاق مصاحبه مثل اتاق بازجویی میشه بعضی جاها، اینم حرف درسته. یعنی همین از آدم‌ها بعضی وقتا این فرمونه که دستشون میفته متاسفانه بد ازش استفاده میکنن. یعنی من خودم این خاطره رو خیلی جا تعریف کردم که توی شرکتی یه نفر به من گفتش که من خیلی مثلا یه تکنیک جالبی تو مصاحبه استفاده کردم، به کاندیدا گفتم که کفشاتو در بیار، برو بالای میز در مورد این موضوع صحبت کن. یا خدا آخه که چی اصلا تو به چی میخوای برسی؟ مثلا بعد میگفتش میخواستم ببینم مثلا در شرایط استرسی چه جوری کار میکنی. یعنی واقعا تو تنها روشی که بود اینه که اون آدم رو انقدر اذیتش بکنی، انقدر نمیدونم تحت فشار بذاری که بفهمی که اون آدم تحت استرس داره چیکار میکنه. بعد چه چیزهای دیگه ای رو اینجا از دست دادی، اون پرستیژ شرکت از بین بردی، اون آدم رو در واقع اذیتش کردی، شخصیتش رو در واقع خراب کردی. و این اصلا این چه کاراییه؟ این خلاقیت‌های عجیب و غریبی که بعضی وقتا داریم به کار میبریم. واقعا درسته. من نمیدونم این بحث این که تحت فشار گذاشتن هم واقعا یه معضلی شده. این که مصاحبه‌گرها حس میکنن برای اینکه تاب‌آوری فرد رو بسنجن و یه کاری کنن که کارجو تحت فشار قرار بگیره و یه سری جواب‌ها رو بهشون بده. این تحت فشار بذارن یه کیف میکنن، میگن ما مصاحبه خوبی انجام دادیم. میگم دیگه ببین واقعا باید ببینیم اون موقعی که این فرمون دستمونه چه جوری داریم عمل میکنیم. یه نکته‌ای هم که واقعا وجود داره اینه که ببین
همونجوری که ما روانشناسی زرد داریم، متاسفانه محتوای زرد زیادی هم در مورد مصاحبه ایجاد شده و شاید بعضی وقتا مخاطبی که این محتوا رو میبینه فکر میکنه که عجب مثلا کار جالبی، مثلا من حالا نمیخوام خیلی بازش بکنم، مثلا فیلمایی در میاد که طرف آدمو تحت فشار میذاره. یه فیلمی بود که حالا نمیدونم اشاره بکنم یا نه، مثلا یه فیلمی بود در مورد مصاحبه که یه آقایی مثلا چای می آورد، بعد اون کسی که داشت مصاحبه میکرد با اون آقا بد برخورد میکرد، بعد مثلا انتظار داشت که اون خانومه یهو بلند شه و جلوی اینو بگیره و بعد این نشون میداد که این آدم بی تفاوت نیست. اینا محتوای عامه پسند خوبیه، ولی چیزی نیستش که ما بدون مطالعه همینجوری میگم فرمش رو پیدا کنیم. ما در قانون ارزیابی رول پلی داریم، ممکنه یک فضای اینجوری ایجاد کنیم، ولی اون فرد میدونه که اینجا رول پلیه و کار شده رو اون تمرین. شما الان یه تمرین قانون ارزیابی رو بخوای بخری چند هزار دلار باید هزینه بکنی. پول چی رو داری میدی؟ پول مطالعه‌ای که پشت اون شده، نه که من فقط نگاه بکنم ببینم یکی توی فیلمی مثلا نمیدونم مستخدمش رو دعوا کرد، اون نیروی خدماتی رو دعوا کرد و بعد من بیام فردا همین کارو اجرا بکنم ببینم که مثلا اون کاندیدایی که اومده توی مصاحبه داره چی کار میکنه. یا خیلی چیزای دیگه‌ای که به نظر میاد مثلا ما دیر بریم سر جلسه ببینیم که طرف چه واکنشی نشون میده، مثلا یک ساعت طرف رو معطلش بکنیم بعد ببینیم که چه واکنشی نشون میده. خب مشخصه چه واکنشی نشون میده. شما رو اگه یه ساعت معطل کنن چه واکنشی نشون میدی؟ از کارت مرخصی گرفتی اومدی نمیدونم یه ساعت وقت گذاشتی برای اینکه بری یه مصاحبه، حالا یک ساعت دو ساعت اونجا معطلت میکنن، بعد انتظار داری که طرف خیلی هم از شما تشکر بکنه بابت زحمتایی که کشیدین و خیلی مثلا احترامی که بهش گذاشتید. اینو حواسمون باشه که محتوای زرد زیاده، اشتباه نگیریم با اون چیزی که باید انجام بدیم. خیلی بحث خوبی شد. فقط من توضیح بدم، ما اینها رو داریم میگیم که حواسمون باشه. شاید برای خیلی از شنونده‌ها فکر میکنن دقیقاً یه سوالی رو میپرسن خیلی جذابه، خیلی خفنه. ما نبایدها رو گفتیم که بدونید در نهایت هدف از مصاحبه کردن سوالایی که میپرسیم چیه. الان میخوایم بریم سراغ این که چه سوالهایی میتونیم بپرسیم که در نهایت بتونیم به پیش بینی بکنیم که عملکرد آینده اون فرد خوبه تو اون شغل مشخص. یه خورده درباره این موضوع حرف بزنیم ممنون میشم. حالا ما بدها رو گفتیم، چیزای کاری که نباید بکنیم، حالا چی کار باید بکنیم؟ ببین دقیقاً همینطوره. یعنی ما باید همونجوری که گفتیم اول از همه مشخص بکنیم که اون فردی که مناسب هست برای ما چه ویژگی هایی داره، چه خصوصیاتی داره یا چه شایستگی هایی داره. ببین مثل هر تصمیم گیری دیگه ای میمونه. یعنی شما تا زمانی که معیارهات مشخص نباشه نمیتونی تصمیم درستی بگیری. اگر من بخوام یه موبایل بخرم، اگر ندونم یه موبایل خوب از نظر من چیه، ممکنه برم یه موبایلی بخرم که خیلی چیزایی داره که من نمیخوام، خیلی چیزایی نداره که من دقیقاً لازمش دارم. پس تو مصاحبه و استخدام به طور کلی باید این کارو بکنیم. یعنی اول اون معیارهامون رو مشخص بکنیم، ببینیم که اون شغل مشخص چه ویژگی هایی داره، حالا هم از نظر تخصصی و هم از نظر رفتاری. بعد ببینیم ابزارهای لازم برای اون رو طراحی بکنیم. معمولاً ما ابزارهایی که طراحی میکنیم توی فرایند مصاحبه جوریه که سعی میکنیم گذشته فرد و اون رفتار واقعی که در موقعیت‌های مشابه قبلا انجام داده رو همون رو بتونیم بسنجیم که تو اونجا چی کار کرده. معمولا مثلا این که ما بیایم سوالای فرضی طراحی بکنیم و به طرف بگیم که اگر اینجوری بشه، اگر اونجوری بشه تو چی کار میکنی؟ خب تو این شرایط معمولا فرد به ما جوابی میده که رفته یه جایی مطالعه کرده یا دوست داره باشه. الان اگر از ما بپرسن که مثلا اگر تو خیابون شما یکی فرض بکن مثلا ببینی زمین افتاده چی کارش میکنی، مثلا برف اومده بوده مثلا این چند روز، یکی تو برف زمین خورده شما چی کارش میکنی؟ قطعا ما میگیم که حتما کمکش میکنیم، میریم دستشو میگیریم، نمیدونم بهش آب تعارف میکنیم، میبریمش جا میشونیمش اگه کمک لازم داشته باشه. ولی آیا در عمل هممون همین کارو کردیم تا الان که آدمی که تو زمین تو برف خورده زمین همین کارو باهاش کردیم؟ پس ما باز هم احتمالاً همون کار رو انجام میدیم. یا اگه تو محیط کار یه نفر مثلا سر شما داد بزنه چیکار میکنیم؟ هیچ کس تو مصاحبه میاد بگه که من مثلا منم داد میزنم، مثلا یه دونم مثلا میزنم در گوشش، هیچ وقت این حرفو نمیزنه.
بودنه. ولی باید ببینیم در رفتار گذشته فرد چه اتفاقی افتاده. ممکنه بعضی‌ها این انتقاد بکنن که ممکنه فرد در مورد رفتار گذشته‌ش هم باز برای ما یه داستانی بسازه. اون دیگه هنر مصاحبه‌گره که بتونه با سوالای فالوآپی که میپرسه، با سوالای پیگیری که میپرسه، انقدر این داستان رو ریز بکنه و انقدر در واقع جزئیات داستان رو مشخص بکنه که اگر فرد داره این داستان رو از خودش ایجاد میکنه و فیک و به صورت در واقع الکی داره این داستان رو میگه، ما بتونیم بفهمیم این رو. ولی بازم یه نکته‌ای هم میخوام اشاره بکنم. ما باید بپذیریم که طبق هم آمار هم طبق تجربه خودمون احتمالاً به این نتیجه رسیدیم مصاحبه هم یک ابزاریه که خطا داره و الان میگن بهترین مصاحبه ها، یعنی اگه همه این حرفایی که زدیم به درستی اجرا شده باشه 60-70% میتونه به ما کمک بکنه که یک فرد رو بتونیم ارزیابی درستی ازش داشته باشیم. همیشه یک خطایی در این وجود داره، اما به هر حال ما داریم سعی میکنیم که آنچه که میتونیم بهترینش رو انجام بدیم. به هر حال همیشه یه خطاهایی هم وجود داره. این خطا دیگه پذیرفته شده است که در فرآیند مصاحبه ما این خطا رو داریم. ابزارهای دیگه میتونیم استفاده بکنیم، میتونیم از کانون‌های ارزیابی استفاده کنیم، از تست‌ها استفاده کنیم، از خیلی چیزهای دیگه، ولی باز هم ما رو به ارزیابی 100% نمیرسونه. این همه آدم‌هایی که تو شرکت‌ها اشتباه استخدام میشن در ایران، در خارج از ایران، اینا از کجا پس استخدام شدن؟ به دلیل همین در واقع خطای ذاتیه که در این فرآیند ارزیابی وجود داره. بسیار عالی، بسیار عالی. با اجازهتون بحث مصاحبه رو ببندیم و وارد بخش جدیدی بشیم. من داشتم گزارش 2023 مجمع جهانی اقتصاد رو میخوندم. خیلی گزارش باحالی، هم درباره آینده کار حرف زده، چه شغلای نوظهورن، چه شغلای از بین میرن، چه مهارت‌هایی بیشتر نیاز خواهد بود در آینده. یه بخشش درباره استراتژی نیروی کاره و این بخشی که می‌خوایم راجع بهش حرف بزنیم الان. یه سوالی که توی این گزارش مطرح شده بود این که شرکت‌ها از چه مکانیزمی برای جذب استخدام خودشون استفاده میکنن. من سریع میگم و حالا میخوام راجع بهش صحبت کنیم. در رتبه اول 71% شرکت‌ها بر اساس تجربه فرد استخدام میکنن که حالا ما مفصل اینکه تجربه فرد رو چجوری توی مصاحبه ارزیابی کنیم راجع بهش حرف زدیم. در رتبه دوم 47% شرکت‌ها سنجش‌های مهارتی انجام میدن. این یعنی چی؟ مثلا اگر میخوان مهندس نرم افزار بگیرن، میان یک چالش کدزنی برگزار میکنن، یا اگر میخوان یه نیروی فروش بگیرن، عرض موضوع میان یه رول پلی برگزار میکنن ببینن چقدر فرد توانایی مهارت‌های ارتباطی داره. رتبه سوم هم 45% شرکت‌ها بر اساس مدرک دانشگاهی استخدام میکنن. این برای خود من خیلی جالب بود، راجع بهش جلوتر حرف میزنیم. اینکه فرد لیسانس داره، ارشد داره، دکترا داره، چه دانشگاهی درس خونده. رتبه چهارم هم اینه که 27% شرکت‌ها از تست‌های سایکومتریک استفاده میکنن یا روانسنجی که شامل EQ، تست‌های شناختی، شخصیتی، تست ارزش‌ها و غیره. و رتبه پنجم و ششم هم درصدش یکیه. 20% شرکت‌ها بر اساس سرتیفیکیت‌های آموزشی استخدام میکنن و 20% هم دوباره بر اساس کارآموزی. من درباره این آمار یه خورده ابهام داشتم، اگه میشه راجبش صحبت کنیم. اولیش استخدام بر اساس مدرک دانشگاهی بود. آیا به نظر شما توی ایران این که بر اساس مدرک دانشگاهی استخدام کنین که طرف لیسانس داره، ارشد داره، دکترا داره، تاثیرگذار در پیشبینی عملکرد آینده اون فرد؟ آیا مدرک بالاتر باعث میشه عملکرد بالاتری اتفاق بیفته؟ آیا اینکه فرد دانشگاه دولتی خونده، آزاد خونده، غیر انتفاعی خونده باید توی تصمیم گیری ما برای جذب استخدام تاثیرگذار باشه؟ بسیار عالی. ببین، ما باید یه چیزی رو در نظر بگیریم که یک روندهایی وجود داره و الان به هر حال شغل‌ها رفته به سمت اسکیل بیسد بودن، مهارت محور بودن، تا اینکه بخوایم سرتیفیکیت بیسد یا صرفاً مثلا مدرک گرا بودن. چون ببین شرکت‌ها نیازی رو دارن و اون کارجو یا اون فردی که فردا همکارشون بشه قراره که اون نیاز رو برطرف بکنه. اما اینجوری هم نیستش که الان بگیم که دیگه مثلا مدرک تحصیلی الان یه چیزی شده که اصلا دیگه کلا از دنیا از بین رفته. اگه اینجوریه آیا واقعا همه دانشگاه‌های دنیا خالی شدن؟ یعنی هیچکی دیگه نمیره درس بخونه؟ خب پس این همه آدمی که دارن درس میخونن چه کار دارن میکنن؟ شما هنوز با یه سرچ ساده اگه بخوای بری تو شرکت‌های بزرگ دنیا مثلا شرکت‌های مشاوره بزرگ دنیا، مثلا بخوای بری تو دیلویت کار کنی، تو مکنزی کار کنی، تو نمیدونم BCG کار کنی، توی EY کار کنی، هنوزه نه تنها فقط مدرکت رو نگاه میکنن، به دانشگاهت و به
در واقع معدلت هم نگاه میکنن. یعنی شما اگه بخوای بری تو مکنزی مثلا به عنوان میگم تازه در ابتدای مسیر شغلیت، اگر دانشگاه بدی درس خوندی و مثلا رزومه ضعیفی داری، احتمالش خیلی کمه که بتونی وارد اونجا بشی. پس اینجوری نیستش که کاملا اینا از بین رفته باشه. تو خیلی شرکت‌های دنیا هم همچنان داره این مدرک تحصیلی روش تاکید میشه. اما مسئله اینه که ما نباید این صرفاً تنها معیارمون باشه. ببین در ابتدای مسیر شغلی هر چقدر رزومه یه فرد خلوت‌تر باشه، خب احتمالاً ما تنها معیاری که داریم برای ارزیابی اون فرد احتمالاً همون مثلا دستاوردهای تحصیلی و دانشگاهیشه. خب من یه آدمی که 20 سالشه، 21 2 سالشه و خب هیچ کاری خاصی تو زندگی انجام نداده، سابقه کاری خاصی نداره، رو چجوری میتونم اون تفاوت رو بر ایجاد بکنم بین اون فردی که میخوام و اون فردی که نمیخوام؟ قاعدتا اینجا مدرک تحصیلی داره یه چیزهایی رو به ما نشون میده. به هر حال میگم ما یک نیازی داریم، دانشگاه یک چیزهایی رو به اون فرد داده که شاید اون نیاز ما رو برطرف کنه. اون چیزی که دانشگاه به فرد میده صرفاً دانش نیست. ببین در دانشگاه طرف یک نتورکی رو برای خودش ایجاد کرده، یک در واقع فضای ایجاد شده که برها اهل مطالعه تر احتمالاً نسبت شاید به کسی که دانشگاه نرفته، شاید اهل به قول معروف تحقیق کردن، اهل اینه که مثلا حرف مبتنی بر علم، بر داده، بر یک منبعی حداقل بزنه، شاید یک دید انتقادی نسبت به موضوع پیدا کرده باشه. به هر حال یک چیزهایی رو دانشگاه به اون فرد داده. حواسمون باشه که دستاوردهایی که آدم‌ها براش زحمت کشیدن رو زیر سوال نبریم. من میگم حداقل یک آدمی که در یک دانشگاه خوب درس خونده، یک مدرک خوبی گرفته، این آدم حداقل یک پروژه‌ای رو در زندگیش تعریف کرده، این پروژه رو با موفقیت به نتیجه رسونده. فرق داره با یه آدمی که در زمانی که این داشته درس میخونده اون یه آدم دیگه داشته استراحت میکرده، داشته تفریح میکرده. بالاخره باید این تلاش افراد رو بهش ارزش بذاریم و این تلاش نباید بی ارزش بشه صرفا. ولی به هر حال در واقع ابتدای مسیر شغلی این اهمیت بیشتری داره. هر چقدر فرد سینیورتر میشه و در واقع در لول های بالاتر وارد میشه، اون تجربه کاری میچربه به دانشگاه، چون ما اون وقت معیارهای بیشتری داریم برای ارزیابی اون فرد. و یه نکته هم باید توجه بهش بکنیم، اون بالانس بین اینهاست. یعنی یه آدمی که مثلا رفته تا دکترا خونده و اصلا مثلا تا یک روز هم وارد یک سازمان نشده، نمیتونیم ما انتظار داشته باشیم که این آدم مثلا یک آدم سینیوره. خب این در سازمان هنوز تجربه کاری به دست نیاورده. اون بالانس هم باید برقرار باشه که یه آدمی که اگه انتظار داره که چون دکترا داره باید مثلا از سازمان چیزهای بیشتری دریافت بکنه، هم اول بره مدیرشه مثلا. آره اینجوری قرار نیست باشه دیگه. یعنی به هر حال شما تجربه سازمانی نداری، پس اون بالانس هم باید بین اینها برقرار باشه. من با نظرات شما موافقم، ولی حس میکنم توی ایران بیش از حد داره به روی دانشگاه تاکید میشه. حالا یه سازمان‌های دولتی و نیمه دولتی بازم اون تکلیف اونا مشخص تره، ولی بحث من اینه که حالا شرکت‌ها به خصوص شرکت‌های خصوصی وقتی وزن زیادی به دانشگاه میدن، دارن یه سری فرصت‌ها رو از خودشون میگیرن، مخصوصا تو این بازار نیروی کاری که الان ما داریم. مثلا وقتی ما میایم همون تو فیلتر اولیه رزومه کسایی که فوق لیسانس به پایین رو حذف می‌کنیم، خب شرکت داره متضرر میشه. و من قبول دارم که حالا کسی که تو حوزه جذب استخدام کار میکنه باید منبع‌های مختلفی بشناسه. مثلا من باید بدونم که فلان دانشگاه فلان رشته داره خوب کار میکنه، احتمالاً نیروهایی که از اون دانشگاه میان بیرون پتانسیل بیشتری دارن. ولی این راجع به همه دانشگاه مصداق نداره دیگه. حالا ما توی فضا هستیم، میدونیم خیلی از دانشگاه‌ها سالهای سال مثلا فرد وقت و انرژیش گرفته میشه، در نهایت مهارت یا دانش خاصی هم به دست نمیاره که بتونه توی فضای کاری استفاده کنه. و بحث من اینه که شرکت‌ها حداقل نباید این فرصت از خودشون بگیرن که یه سری‌ها رو از همون اول به خاطر مدرک دانشگاهی یا اینکه حالا کدوم دانشگاه درس خونده یا اینکه دکترا داره، فوق لیسانس داره، همون اول حذف کنن. درسته. ببین من برمیگردم به همون حرفی که اول زدم، یعنی ما باید معیارهایی بذاریم که واقعاً سره از ناسره برای ما مشخص بکنه. اگر من به این نتیجه رسیدم در شرکت من فقط آدم‌هایی واقعاً جواب میدن که اینا مثلا توی یه رشته خاصی رو خوندن یا مثلا یک مدرک خاصی رو دارن، اوکی. ولی آیا واقعا همینطوره؟ یعنی مثلا همه آدم‌هایی که تاپ پرفورمرهای من هستن یا حتی مثلا عملکرد قابل قبولی دارن، اینا همه از یک دانشگاه خاص اومدن یا یک مثلا رشته خاص رو خوندن؟ اگر اینطوری نیست پس نباید این کارو بکنم. یعنی دانشگاه قطعا یک وزنی میتونه داشته باشه، ولی اینجوری که یک رویکرد حذفی داشته باشیم که بگیم که
این رو داری، اگر داری هستی با ما، اگر نیستی ولا غیر. این دیگه به نظر من یه مقداری شاید زیادی یه خط برش خیلی سفت و سخت و شاید غیر منعطفی رو گذاشتیم. میخوام در ادامه یه خورده درباره ارزیابی تجربه افراد صحبت کنیم. حالا به گزارش مجمع جهانی اقتصاد هم اشاره کردیم که اولویت اوله، معمولا رتبه اول رو داره بین سایر ارزیابی‌ها. از این زاویه که کمتر بهش توجه شده هم به نظرم میخوام راجع به صحبت کنیم. آیا اندازه شرکت‌هایی که من قبلا توش کار کردم مهمه یا نه؟ آیا کسی که توی شرکت 5000 نفره کار کرده میتونه در یک استارتاپ 200 نفره همونجوری موفق باشه، یا بالعکس کسی که یه سی لول موفق یه استارتاپ 200 نفره است میتونه توی شرکت بزرگ هم موفق باشه؟ ما یه مقاله کار کردیم تو همین پادکست، اسمش هم قرن 21 در جستجوی پتانسیل بود. یه نکته جالبی که میگفت این بود که میگفت احتمالاً کسایی که توی حالا شرکت‌های کوچیک تونستن موفق عمل کنن توی شرکت‌های بزرگ هم موفق خواهند بود و پتانسیل بیشتری برای رشد دارن، چون اونا تونستن شرایط ابهام رو تحمل کنن، حل مسئله بیشتری داشتن. حالا اون تحلیل اون بود. تحلیل شما چیه؟ آیا این موضوع تاثیرگذار هست در جذب استخدام؟ چیزی هست که باید بهش توجه کنیم یا نه؟ ببین، من میگم که ما باز برگردیم به اون مسئله نیازمون. ما یک نیازی داریم از استخدام یه آدم. میخوایم ببینیم که اون آدم بر اساس تجربه هایی که داشته و مهارت هایی که بر اثر اون تجربه به دست آورده، آیا اون مهارت ها به کار من میاد یا نمیاد. حالا اگر این مهارت هایی که یک فرد در یک شرکت مثلا بزرگ به دست آورده با مهارت هایی که من در یک شرکت کوچیک نیاز دارم اینا متفاوته، پس اون آدم احتمالاً خیلی به کار من نمیاد. یعنی مثلا اگر یک آدم توی یک شرکت بزرگ تخصصی فقط روی یک فیلد خاص کار کرده، در حالی که من یک آدم جنرالیست میخوام که بتونه مثلا حوزه های مختلف رو هندل بکنه، آیا این دوتا آدم با هم یکی ان؟ پس به درد من شاید نخوره اون آدم. یا برعکسش، من اگر یک کار تخصصی در یک شرکت مثلا بزرگ دارم که کاملا کارها تقسیم شده و یک آدم فقط کار جنرالیستی کرده، آیا اون آدم به درد اونجا میخوره یا نمیخوره؟ پس هر جایی کار کردن یک جایی یک اقتضاعاتی داره که یک مهارت‌هایی رو به اون فرد میده. احتمالاً مثلا اگر شما توی یک شرکت کوچیک کار بکنی، حالا تو خیلی از استارتاپ‌ها فرصت این رو داری که کارهای مختلف انجام بدی، احتمالاً به اون بیزینس نزدیکتری، احتمالاً یک نگاه کلی‌تری داری، خودت رو در اون مسیر بیزینس راحت‌تر پیدا می‌کنی. در مقابل اگر کسی توی یک شرکت بزرگ کار می‌کنه، چیزای دیگه‌ای به دست آورده، اون پیچیدگی‌های سازمانی رو تجربه کرده که توی یک شرکت کوچیک شاید هیچ وقت وجود نداشته. شاید تخصصی روی یک حوزه‌ای تمرکز کرده که توی یک شرکت کوچیک شما هیچ وقت این فرصت رو شاید نداشته باشی. فرصت‌های یادگیری رو داشته به واسطه همون تمرکزش روی یک حوزه یا به واسطه منابعی که شرکت‌های بزرگ دارن که باز هم شاید تو شرکت کوچیک به دست نیاد. به هر حال آدم‌ها پروفایل‌های متفاوتی رو بر اساس این تجربهشون به دست میارن. یه چیز دیگه‌ای هم که باید بهش دقت بکنیم اینه که ما درگیر عنوان‌ها نشیم. یعنی یه موقع‌هایی می‌خوایم مثلا یه فردی رو استخدام بکنیم، مثلا می‌خوایم یه CFO استخدام بکنیم. یه CFOی که تو یک شرکتی که ترنوور فرض بکنیم میلیون دلاری داره، با یک شرکتی که مثلا در ایران مثلا ترنوور میلیون تومانی داره، اینا با هم دیگه قابل قیاس نیستن. اصلا اون چالشایی که اون تجربه کرده کاملا متفاوته از این. من نمیتونم یه CFO شرکت چند میلیون تومانی رو بذارم تو یک شرکت چند میلیون دلاری، یا مثلا یک CHRO یک شرکت 100 نفره رو صرفا عنوان CHRO ببرم مثلا بذارم CHRO یک شرکت مثلا 5000 نفره. اصلا چالشایی که یک شرکت 5000 نفره داره، پیچیدگی هایی که داره، مسائلی که داره کاملا متفاوته. ما نباید درگیر عنوان ها بشیم. شاید یک CHRO که مثلا توی شرکت 100 نفره کار کرده در بهترین حالت بتونه مثلا یه مدیر میانی باشه توی یک شرکت 5000 نفره، یا برعکس یک کارشناس ارشد توی یک شرکت بزرگ شاید بتونه حتی مدیر عرض به حضور شما مثلا منابع انسانی باشه توی یک شرکت کوچیک‌تر. پس ما نباید تایتل ها رو با هم دیگه مقایسه کنیم. باید ببینیم اون ارزش شغلی که اون فرد داره، میزان چالش هایی که تجربه کرده، پیچیدگی هایی که تجربه کرده و مهارت هاش آیا به کار ما میاد یا نمیاد. صرفاً به عنوان آدم ها توجه نکنیم. نکته که میگیم شاید حالا واضح به نظر بیاد، ولی من اینو مطرح کردم به خاطر اینکه دیدم خیلی از شرکت‌ها اشتباه میکنن سر این قضیه. یعنی افتخارم میکنم که من مثلا مدیر مالی فلان شرکت بزرگ رو جذب کردن، حالا شرکت یه شرکت 200-300 نفر است و
این بایاسه اتفاق میفته که چون فرد توی فلان شرکت بزرگ مدیر مالی بوده، دیگه اینجا کار من راحت میتونه همه کارام راه بندازه. ولی اونی که کسی که مدیر مالی شرکت بزرگ بوده توی بخش خاصی تخصص خاص کار کرده. در صورتی تو که مدیر مالی میخوای که بخواد بتونه حقوق دستمزد رو ببنده، آخر سال مثلا مجموعیت رو جمع کنه، 0 تا 100 مدیر مالی تو میخواد کار مالی تو میخواد جمع کنه و شاید واضح به نظر برسه، ولی معمولا توی فرآیند جذب استخدام مخصوصا حالا شرکت‌ها کوچیک‌تر که میشن این موضوع میشه و جا میفته. ببین باز ما نمیتونیم هیچ وقت یه حکم قطعی بدیم یعنی یه شرکتی ممکنه مثلا شرکت کوچیکی تو اسکیل اپ میخواد یه آدمی که تجربه یک شرکت بزرگ داره رو مثلا بیاره و در کنار خودش داشته باشه، از تجربیات اون استفاده بکنه، یعنی باید اینو داشته باشیم. یا ممکنه که مثلا حتی اون آدمی که مثلا توی شرکت بزرگ کار کرده قبلا تجربه کار کردن توی شرکت کوچیک رو هم داشته، اون شرایط رو تجربه کرده، یعنی نمیتونیم واقعا یه جواب متقن بهش بدیم. ولی بله حرف درسته، یعنی ما باید باز اون نیازمون رو در نظر بگیریم که اون فردی که داره میاد آیا چالش هایی که ما داریم، نیازهایی که ما داریم رو میتونه هندل بکنه یا نمیتونه بکنه و مدلش و پروفایلش آیا به ما میخوره یا نمیخوره. بسیار عالی. اگر میشه یه خورده دوربینمون رو بیاریم عقب‌تر و به فرآیند جذب استخدام نگاه کنیم. یکی از سوالهای متداولی که در فرآیند جذب استخدام پرسیده میشه اینه که آیا منابع انسانی باید اول باشه یا مدیر؟ کدومشون توی فرآیند زودتر با فرد گفتگو کنن یا ارزیابیش کنن موثرتر خواهد بود؟ باز اینم از اون سوالاییه که جواب مشخص نداره، باز بسته به نیازمونه که این تعیین کننده این هستش که ما چه کار باید بکنیم و فرآیندمون رو چه جوری بچینیم. کجا اچ آر آسیب میبینه؟ زمانی که ما میایم میگیم که فقط همین یک فرآیند همیشه باید همین شکلی انجام بشه، مثلا استخدام مثلا نیروی کارمند اداریمون با استخدام مثلا مدیر ارشد یه بخشمون کاملا فرآیندش یکیه. پس ما باید بر اساس نوع پوزیشنی که داریم، بر اساس سطحی که داریم، بر اساس حالا همه اقتضاعاتی که وجود داره تصمیم بگیریم که چجوری می‌خوایم این کار انجام بدیم. تو کدوم سناریوها اینجوریه که به نظرتون بیشتر خوبه که اچ آر اول باشه؟ کدوم سناریوها هست که اول بعد مدیر ارزیابی کنه؟ من برداشتم اینه که اون چیزی به بستگی به نوع پوزیشن داره. من میگم اون پوزیشنی که ما داریم براش میگیریم آیا مهارت تخصصی توش ارجحیت داره؟ چه زمانی ارجحیت داره؟ زمانی که من این مهارت رو به راحتی نمیتونم آموزش بدم یا برای من صرفه نداره که این مهارت رو آموزش بدم. ببینید مثلا میگن که شخصیت رو استخدام کنین، مهارت رو آموزش بدین، واقعا تو بعضی جاها جواب نمیده. من نمیتونم یه پزشکو چون صرفا یه آدم خوبیه رو بیارم توی یه بیمارستان وارد کنم بعد برم به این پزشکی یاد بدم، سال بعد پزشک بشه من بگم این چون آدم خوبی بود من این توسعه دادم به اونجا رسوندم. خب این که معنی نداره که. پس اینجا وزن اون مهارت تخصصیه ممکنه بیشتر باشه. ولی یه موقع هستش که من دارم شغل‌های جنرال رو استخدام میکنم، کارمند اداریه که حالا بادی آف نالج خاصی نداره، اصلا یه موقع اشتباه برداشت نشه. منظورم به هر حال اول مسیر شغلی آدم‌ها دارن شروع میکنن همه از یه جایی، شاید مثلا مسئول دفتر توی یه جایی، کارمند کال سنتر یا هر چیز دیگه‌ای، این مهارت‌هاییه که تو سازمان میشه آموزشش داد. تو این شرایط به نظر من بله اونجا اون شخصیته و اون مهارت‌های ارتباطی، اون در واقع شایستگی های رفتاری وزن بیشتری پیدا میکنه. حالا هر کدوم اینا وزنش بیشتر بود به نظر ما باید اولویت رو بدیم به اون. اگر داریم یک نیروی متخصصی میگیریم که مهارت هاش سخت آموزش دادن بهش، شاید اونجا مصاحبه تخصصی اولویت بیشتری داشته باشه. یعنی ابتدا باید اول آدم ها از فیلتر تخصصی رد شن، اگر خوب بودن حالا ببینیم که شایسته ترین فرد از نظر رفتاری کدومه که اون فرد رو انتخاب بکنیم. در مقابلش اگر ما میخوایم مثلا یک شغل جنرال رو بگیریم که میگم بادی آف نالج خاصی نداره، مهارت‌های خاصی نداره، اینجا شاید اون مهارت‌های رفتاری مهم‌تره و ما ابتدا باید فیلترمون رو بذاریم رو بحث رفتار. یه نکته دیگه هم که باز میخوام اشاره بکنم اینه که شاید این حرفی هم که میزنن بعضی جاها که اگر مثلا یک هایرینگ منیجری، یک مدیری یه نیرویی رو ببینه و اون رو بپسنده، دیگه مثلا اچ آر نمیتونه اون فرد رو رد بکنه. اول از این که من میگم همیشه مصاحبه 2 تا 1 که در هم ضرب میشه، یعنی 1 رفتار و 1 تخصص. هر کدوم اینا که صفر بشه نتیجه این خروجی این فرایند و این سیستم صفره و به درد ما نمیخوره. پس 2 تا 1 باید در کنار هم باشن. اگر از نظر تخصصی اون فرد مناسب نیست، اگه این حتی این آدم مظهر رفتار خوب هم باشه ما نمیگیریمش. اگر برعکسش این آدم از نظر رفتاری هم عالی باشه ولی تخصصش نداشته باشه، احتمالاً باز ما نمیگیریمش. حالا شرایط خاصی که ما تالنتی رو پیدا میکنیم و اینا به کنار، ولی منظورم میخوایم یک پوزیشن مشخص رو ببندیم. چه زمانی ما میتونیم
در واقع یک استخدام درست داشته باشیم، زمانی که ما اون مصاحبه تخصصی اگر انجام میشه، در مصاحبه رفتاری هم اون مدیر ما اون شایستگی‌های رفتاری، اون معیارهای رفتاری که مد نظر هست رو روش توافق داشته باشه. اگر ما رفتیم پشت درهای بسته یه مدل شایستگی برای خودمون درآوردیم، یه سری معیار درآوردیم که این مدیرای ما اصلا هیچ مشارکتی توش نداشتن، اصلا اطلاع ازش ندارن، بعد اومدیم گفتیم کار تیمی مهمه، تصمیم گیری مهمه، چابکی مهمه یا هر چیز دیگه ای و مدیرای ما اینو قبول ندارن و بعدم میریم پشت درهای بسته در یک جلسه غیر علنی مصاحبه رفتاری برگزار میکنیم، بعد میایم نتیجهش به مدیرا میگیم که فلانی اوکی نبود، میگه آقا دیگه مثلا یکیشو قبول میکنه، دوتاشو قبول میکنه، از یه جایی به بعد میگه که تو چی میپرسی، مگه چی میفهمی که من نمیفهمم. پس زمانی این مصاحبه رفتاری جای خودش رو پیدا میکنه و اعتبار پیدا میکنه که اولا باز من برمیگردم به همون صحبت اولم، معیارها در اومده باشه و این معیارها مورد توافق همه اون ذی‌نفعان این فرایند مصاحبه باشه. دو، اینکه در ارزیابی هم اگر ما داریم مصاحبه رفتاری میکنیم، اون مدیر در واقع مربوطه، هایرینگ منیجر هم حضور داره. وقتی ما داریم سوالات رفتاری و مصاحبه رفتاریمون رو انجام میدیم، میبینه که این فرد ممکنه که مثلا از نظر رفتاری اوکی نباشه. من خودم تجربه چندین مورد داشتم که هایرینگ منیجر فردی رو از نظر تخصصی اوکی کرده بوده، فرستاده بوده توی مصاحبه رفتاری، تو مصاحبه رفتاری اون هایرینگ منیجر هم حضور داشته، اون فرد مصاحبه کردیم، تاش قبل از اینکه اصلا من حرف بزنم اون هایرینگ منیجر گفته که نه این آدم به درد من نمیخوره، چون خودش دیده که این آدم اون سوالات مصاحبه رفتاری رو به چه شکل جواب داده. از شما موافق برگزاری مصاحبه رفتاری از روش پنل هستید که هم هایرینگ منیجر یا مدیر باشه هم اچ آر؟ من آره، ببین من میگم این یک پروژه است، تعامل داره، ارتباط داره توش و بهترین راه اینه که من اگه برم میگم پشت درهای بسته برم برای خودم یه مصاحبه‌ای بکنم بر اساس معیارهای نامشخص، ابزارهای نامشخص، نمیتونم بعدن اینو توجیهش بکنم. حالا مگه اینکه من یه شرکتی باشم که خیلی اچ آر به قول معروف دیکتاتوری دارم که میگم که همینی که من میگم نمیدونم من تصمیم گرفتم که این آدمو بگیریم یا نگیریم. ولی در حالت عادی اگر واقعا یک سازمان مشارکتی داریم، به نظر من اون هایرینگ منیجر هم باید در پنل مصاحبه حضور داشته باشه. ولی اون مصاحبه در واقع رفتاری دیگه تمرکزش رو مصاحبه رفتاریه، یعنی اگه هایرینگ منیجر اونجا حضور داره، یعنی اینکه دیگه این فرد رو از نظر اون کاندیدای مشخص رو از نظر تخصصی دیده، ارزیابی کرده، اوکی بوده، حالا که اوکی بوده فرستاده مصاحبه رفتاری، دیگه اونجا دوباره نباید یادش بیفته که حالا بشینیم دوباره شروع کنیم مصاحبه تخصصی کردن از این آدم. اینجا دیگه تمرکز روی مصاحبه رفتاریه. اینم باز اضافه بکنم، مصاحبه رفتاری وظیفه اچ آر که بپرسه هایرینگ منیجرها در صورتی که آموزش بهشون دادیم، اون خطاها و همون سوالات و اون مواردی که اول صحبت با هم بحث کردیم رو بهشون گفتیم، از همه چی مطلعن، مصاحبه‌گر حرفه‌ای شدن، بله حالا میتونن تو مصاحبه در واقع رفتاری هم مشارکت بکنن. خیلی جذاب بود. ممنون که برام توضیح دادید. من یه نکته بگم قبل از اینکه بریم سراغ بحث بعد، روی بحث ارتباط گرفتن بین مدیرها و منابع انسانیه. واقعا حالا من توی این اپیزود خیلی قرض زدم، ولی به این صورت من میبینم منابع انسانی این ارتباطه واقعا مشکل داره. منابع انسانی توی مصاحبه تلفنی یه چیزی شنیده، مثلا یه فکتی دریافت کرده، دیتا دریافت کرده که مثلا حقوق فرد فلان انتظار رو داره، یا اصلا مسیر رفت و آمدش طولانی سخته براش و اینکه مهمه براش برای کار هیبریدی انجام بشه، ولی اینا منتقل نمیشه. یا یه مثال دیگه بزنم، تست شخصیت شناسی میگیریم از کارجو، انرژی و زمان میگیریم، ولی هیچ جای فرآیند مصاحبه استفاده نمیشه. نه هایر منیجر و خیلی از هایر منیجرها و مدیرات میبینید مثلا تست شخصیت شناسی هم تو دادی. این ضعف ارتباطی به نظرم خیلی معضل بزرگیه و به نظرم خوبه روش کار بشه، حتی به صورت شفاهی هم نه. حالا ATS ها هم هستن، نرم افزارهای خوبی هم هست که داکیومنت بشه. واقعا این به نظرم خیلی تاثیرگذار خواهد بود، این که در نهایت
خروجی بهتری بگیریم از این فرآیند جذب استخدام. حرفت کاملا درسته. یعنی اون کانال‌های ارتباطی اگه واقعا درست ایجاد نشه، میگم این یه پروژه است و این پروژه شکست میخوره. و البته چیزی که اشاره کردی باز یکم هم به اون کپی کاری هم باز برمیگرده. یعنی یه جاهایی ما یه کارایی تو فرآیند استخداممون میکنیم که خودمون هم نمیدونیم چرا داریم میکنیم. من نمیگم تستای شخصیت رو نمیخوایم واردش هم بشیم، خیلی هم بحث طولانیه، منم اصلا تخصصش رو ندارم که بخوام واردش بشم و همیشه اعتقاد دارم که این حوزه‌ایه که اگر یک اچ‌آری واردش میشه پاشو کرده تو کفش یک سری آدم متخصص، روانسنج‌ها، روانشناسایی که رفتن تخصص این کارو گرفتن. اون که ما بریم صرفاً یه آموزشی 1-2 ساعته ببینیم و بیایم حالا از این وقت پروفایل آدم‌ها رو همه رو بخوایم فیلتر بکنیم و بخوایم بر اساس اون تصمیم گیری بکنیم، به نظر من بیشتر از اون که کمک بکنه آسیب میزنه به ما. پس حواسمون به این باشه که اگر هم داریم باز یه چیزی رو، یک ابزاری رو استفاده می‌کنیم، فلسفه پشتش، کارکردش و دلیلش رو بدونیم. اینو من باز فقط خیلی کوتاه بگم، بعضی وقتا واقعا می‌بینیم مثلا یه شرکتی هیچی نداره تو استخدام، اولین کاری که کرده اومده تستای روانشناختی گذاشته، تستای شخصیت شناسی گذاشته. کجای این فرایند درسته که شما رفتی الان این کار رو اول انجام دادی؟ این دیگه در زمانی که شما اول میدونی از اون معیارها چیه، حالا اون معیارها رو چه پروفایل روانشناختی میتونه بهش نزدیک باشه و تا حدودی پیش بینی بکنه، اونم باز میگم یک متخصص باید این رو به ما بگه کجای این فرآیند درست بوده که شما اولین چیزی که رفتی، چون دیدی یه جایی تستی میگیرن و بازم میگم چون ظاهر خیلی خوشگلی داره، اول بریم سراغ همچین چیزی. به خدا خیلی وقتا کاری که ما میکنیم انقدر ساده است، اگه بفهمیم که چی میخوایم انقدر با یک فرآیند ساده شاید بهش برسیم که نیازی نباشه انقدر بریم همش دنبال این باشیم ببینیم بنچمارک کنیم گوگل چی کار کرد، استیو جابز چی گفت، نمیدونم مارک زاکربرگ چی گفت، مسئله‌مون رو حل بکنیم. بریم سراغ سوال آخر. در این چند سال می‌بینیم که جذب از کارکنان شرکت‌های دیگه بیشتر شده. این یعنی چی؟ یعنی خود اون فرد برای موقعیت شغلی ما اپلای نمی‌کنه، درخواست نمیده و ما میریم مجابش میکنیم که وارد فرآیند جذب استخداممون بشه که اصطلاحاً بهش میگن هد هانتینگ اگه اشتباه نکنم. حدس میزنم دلیلش هم بیشتر اینه که لینکدین خیلی جدیداً بیشتر استفاده میکنن. اصلا جاب بوردها یکی از فیچرهایی که دارن اینه که بتونی توی رزومه ها بر اساس نیازات سرچ کنی، در نهایت مبلغی رو بدی، اطلاعات تماس فرد رو بگیری و حالا بسترش هم مهیات‌تره الان. ولی سوالی که مطرح میشه اینه که آیا هد هانتینگ اخلاقیه؟ آیا درسته ما بریم نیروهای شرکت دیگه‌ای که اون شرکت براش وقت گذاشته، توسعهش داده، ما بیایم مجابشون کنیم بیان توی فرآیند استخدام ما و برای ما کار کنن؟ یه سوال میپرسم در مقابل این سوالت. آیا کار اخلاقیه که یه شرکتی توی مثلا فضای بیزنس بره مشتری‌های، یعنی با محصول بهتری که ارائه میکنه، بره بازار یک شرکتی که مثلا سالها براش تلاش کرده رو از چنگش در بیاره؟ فکر نمی کنم کسی بگه این کار غیر اخلاقی. یعنی اگه شما مثلا 100 سال توی یه بازاری رو داری، مثلا داری نمیدونم لیوان میفروشی، بعد یه شرکتی بیاد لیوانای بهتر از شما بزنه، بازار رو از دست شما در بیاره، این کار غیر اخلاقی قطعاً هیچ کس نمیگه که طبیعت کسب و کار دیگه، قطعاً طبیعت کسب و کاره. آیا مشتری های شما رو از شما بگیره، نمیدونم سهم بازار شما رو از شما بگیره، کار غیر اخلاقیه؟ پس نیست. همینطور اگر شما در واقع یک شرکتی هستی که به قول شما روی نیروهات وقت گذاشتی، توسعه دادیشون و اونها رو در واقع ترین کردی یا هر چیز دیگه ای، اگر یک شرکتی بیاد و شرایط بهتری رو فراهم بکنه و نه با روشی غیر اخلاقی بخواد واقعا به اونها پیشنهادی بده، فضای کاری بهتری رو برای اونها ایجاد بکنه، به نظرم به جای اینکه انتقاد بکنیم به این فرایند و به اون شرکت مشخص، باید به خودمون نگاه بکنیم که چرا من فضایی رو ایجاد نکردم که آدم‌ها بخوان همچنان تو شرکت من کار بکنن. آدمی که راضی باشه و شرایط بهتری داشته باشه چرا باید بره توی شرکت دیگه کار بکنه؟ پس هد هانتینگ به ذات کار غیر اخلاقی نیست و پروسه جا افتاده است تو همه دنیا. شما الان شرکت‌های اگزیکیتیو سرچ رو می‌بینی، شرکت‌های هد هانتینگ رو می‌بینی و این سرویس خیلی شایعیه که تو دنیا داره داده میشه و الان هم حالا تو ایران هم داره خیلی جدی‌تر میشه. شاید تا الان یکم فردی داشته انجام می‌شده، الان دیگه شرکت‌ها هم اومدن که دارن این کار رو انجام میدن. پس ذاتاً ماهیت این کار غیر اخلاقی نیست و کار درستیه. این که حالا بعضی شرکت‌ها یا بعضی از افراد هد هانترها ممکنه که در این فرآیند کارهای غیر اخلاقی بکنن،
این خب مثل هر کار دیگه ایه که ممکنه آدما توش به اون فرایند درست رو نرن و کار غیر اخلاقی بکنن. مثلا من دیدم که رقیبشون رو صرفا به خاطر اینکه بخوان صدمه بهش بزنن، مثلا میرن نیروهای یه بخششو با یه وعده‌های الکی و دروغینی مثلا اینا رو برمی‌دارن میبرن توی شرکت خودشون، بعد از یه مدت هم مثلا اون وعده‌ها رو کدوم عملی نمی‌کنن، اون آدما بنده خداها دچار مشکل میشن، از اون طرف هم اون شرکت دچار مشکل شده. خب این دیگه یه کار غیر اخلاقیه، این ربطی نداره به ذات هد هانتینگ. حالا خود هد هانترها من دیدم مثلا یه آدمی رو صرفا برای مدت کوتاهی میفرستن توی یه شرکتی و میگن که تو بیا برو مثلا من این پوزیشنمو ببندم، پول هد هانتینگمو بگیرم، بعد تو هم مثلا یه 2-3 ماهی اونجا باش، حقوقش هم بد نیست، بعد مثلا 2-3 ماه شرکت خوبی نیست ولی مثلا بعد 2-3 ماه یه جای بهترم برات پیدا میکنم میفرستمت خودم یه جای دیگه. خب اینا دیگه کارهای غیر اخلاقیه. یا تو خود پروسه مثلا هد هانتینگ میگم ما داریم راجع به زمانی صحبت میکنیم که تمیز داریم این کار رو انجام میدیم. مثلا شرکتی میره نمیدونم لیست حقوق یه شرکتی رو یه جوری در میاره، بعد میره مثلا یه 20% میذاره رو اون، با علم به این موضوع میره مثلا آدم‌ها رو هد هانت میکنه. اینا دیگه کارهایی ان که میگم در فرآیند هد هانتینگ ممکنه که خطا ایجاد بکنه، ولی ذاتاً این چیز کاملا پذیرفته شده ایه تو همه دنیا. ولی یه نکته که وجود داره، الان داشتم بهش فکر میکردم، حالا توی این مسئله هد هانتینگ شرکت‌های کوچیک بیشتر ضربه می‌بینن. یعنی به این صورته که حالا معمولاً ورود به شرکت‌های کوچیک برای نیروی جونیور آسان‌تره. من که تازه کارم میرم اونجا، شرکت کوچیک هزینه میده، توان این که به من زیاد پرداخت کنه رو هم نداره. به جای رسید که بتونم برای شرکت ارزش خوبی ایجاد کنم، یه شرکت بزرگ میاد اون نیرو رو جذب میکنه و هد هانت میکنه و میره از اون بعد اونجا کار میکنه با حقوق مزایای بهتر. میدونم طبیعت کسب و کاره، ولی باز هم حالا واقعا ایراد اکوسیستمیه به نظرم این که این شرکت‌های کوچیک چاره‌ای ندارن. آره واقعا ببین ما نمیتونیم یعنی یه گوشه‌ای از یک مسئله بزرگتر بگیریم و فقط مثلا اون رو روش دست بذاریم بگیم اینو درستش کنیم. ببین اگر واقعا یه همچین شرایطی هست دیگه اون خیلی متغیرها درگیرشه. اینکه اون شرکته باید نگاه بکنه که خب آیا اون توتال ریوارزی که داره ارائه میکنه صرفا اگر بحث آموزش و دادن تجربه است، اگر احساس میکنه که یه جایی تبدیل شده به یه دانشگاه و یه سکوی پرتاب برای بقیه، خب باید پس یه چیزایی رو ریوایز بکنه دیگه، باید ببینه رو نگهداشتش هم کار بکنه، روی یه سری چیزای دیگه هم کار کنه. و به هر حال خب طبیعیه بله شرکت بزرگتر منابع شاید بیشتری داشته باشه، ولی همونجوری که خودت هم اشاره کردی الان فضا اینجوری نیست که همه دوست داشته باشن تو شرکت‌های بزرگ کار کنن. به هر حال شرکت‌های کوچیک یه جذابیت‌هایی داره که خیلی از آدما اونو دارن دنبالش میگردن. همین که به قول شما تنوع وظایف بیشتری بهشون داده میشه، ممکنه که خیلی چیزای دیگه بهشون داده بشه که اگر اینا رو درست شناسایی بکنیم، یعنی اون EVP هایی که داریم رو درست شناسایی بکنیم، درست بتونیم روشون کار بکنیم و به درستی در واقع معرفی بکنیم به مخاطبامون که اینجا میشن اون کارکنانمون، خب اینجا به راحتی با یک پیشنهاد ممکنه که آدما جابجا نشن. بسیار عالی. من خیلی یاد گرفتم از شما، گفتگوی بسیار جذابی بود. به عنوان سوالهای آخر ما معمولا از مهمان‌هامون میپرسیم توصیه برای منابع انسانیایی که میخوان توی فیلد کار کنن دارید؟ ببین من همیشه یه مثالی دارم که حالا این مثاله رو میزنم در مورد بحث جذب و استخدام. من میگم جذب و استخدام برای یک HRی، برای یه فردی که تو حوزه منابع انسانیه، مثل روپایی زدن میمونه برای یه فوتبالیست. یعنی چقدر بده که یک فوتبالیست مثلا فرض کن مثلا تو سطح ملی داره بازی میکنه، توی باشگاهی بازی میکنه، بلد نیست روپایی بزنه. جذب و استخدام هم اینجوریه. یعنی اگر شما تو فیلد HR کار میکنی باید جذب و استخدام رو بلد باشی، ویترین کاره. خیلی بده که به هر حال شما فردا اصلا میشی مدیر منابع انسانی، حتی اگر از حوزه دیگه ای اومدی، از توسعه اومدی، از حقوق دستمزد اومدی یا از هر فیلد دیگه ای، به نظرم اگر میخوای فیلدتو گسترده تر بکنی و مدیر منابع انسانی بشی، واقعا یکی از مهمترین مهارت‌ها جذب و استخدامه. خیلی بده که شما مثلا نتونی مصاحبه خوبی رو انجام بدی، یا مثلا توی یه جلسه مصاحبه بری، مثلا مدیر مالی نشسته، مدیر فرض کن مثلا بازاریابی نشسته و شما هیچ اینسایت بیشتری از اونها نداری، هیچ تخصص بیشتری در زمینه مصاحبه نداری که بتونی یک ارزیابی بهتری داشته باشی. برای همین من میگم واقعا مثل روپایی زدن میمونه و اون ویترین کاره و اصلا کردیت یک مدیر منابع انسانی اگر جذب و استخدام رو بلد نباشه میره زیر سوال. ولی ببین یه تبصره‌ای هم این موضوع داره و اون اینه که
هیچ آدمی صرفاً با روپایی زدن فوتبالیست نمیشه. شما این آدمایی دیدی که مثلا به 1000 تا پله روپایی میزنه میره بالا، یا مثلا ساعت‌ها به خاطر ریکورد گینس مثلا روپایی میزنه، الزاما این مثلا یه فوتبالیست مطرح توی یه باشگاه خاص یا توی مثلا سطح ملی هیچ جایی نیست، فقط صرفاً رو اون کار کرده. پس باید حواسمون باشه تو جذب و استخدام این اتفاق برامون نیفته، بریم مهارت‌های مکمل این رو هم در کنارش داشته باشیم. ما اگه داریم میگیم که پایه و اساس جذب و استخدام شایستگیه، یه آدمی که تو جذب و استخدام کار میکنه باید روی این حوزه مسلط باشه، شایستگی‌ها رو بتونه استخراج بکنه، درک درستی داشته باشه، حتی رو توسعه این شایستگی‌ها بتونه بعداً کار بکنه، نتورک خوبی باید داشته باشه. اگر یه آدم تو زمینه جذب و استخدام داره کار میکنه، باید حواسش باشه که اگه بهش میگن یه مدیر مالی ما تو این صنعت میخوایم، حداقل بدون از کجاها باید پیدا بکنه، یا توی درگیر این مثلا تایتل‌ها همونجوری که گفتیم نشه، صرفا بره یه آدمی که تایتلش اون شکلیه و شبیه تایتلیه که ما میخوایم بگیره، بدون اون آدم واقعا دقیقاً چی کار داره میکنه توی جای دیگه. یا حتی از نظر مثلا میزان حقوق و دستمزد، باید یه آدمی که تو زمینه جذب و استخدام کار میکنه درک درستی از حقوق و دستمزد بازار داشته باشه، بدونه که مثلا توی یک شرکت اشل حقوق اگر مثلا رو 50 تومنه، مثلا نره یک آفر مثلا 25 تومانی به مثلا آدمی بده که داره الان 50 تومن میگیره، باید بفهمه که این آفر در جا ریجکت میشه. پس باید حدودی از همه اینها رو داشته باشه، در این صورتی که میتونه یک فرد حرفه‌ای تو جذب و استخدام بشه. و اگر هم میخواد وارد فیلدهای دیگه بشه، هم باز میگم باید این مهارت‌های مکمل رو در کنارش داشته باشه، چون اگه میخواد یه فوتبالیست خوب بشه که اینجا میشه یک جنرالیست خوب در زمینه اچ آر، یک مدیر منابع انسانی خوب، باید مهارت‌های مکمل رو هم داشته باشه. صرفاً جذب و استخدام کافی نیست برای این. بسیار عالی، بسیار عالی. برای کسایی که به این حوزه علاقه دارن، منبعی هست که معرفی کنید؟ منبع زیاده، یعنی منابعی که تو زمینه جذب و استخدامه چند حوزه است دیگه. یعنی یک سری منابع هستن که روی فرایند استخدام تمرکز میکنن، بعضیا روی در واقع سوالات مصاحبه دارن تمرکز میکنن، خیلی‌ها رو متریک های استخدام و سنجش اثر بخشی این فرایند دارن تمرکز میکنن. حالا من چند تا کتاب خوب میگم در حد فقط معرفی، ولی فکر میکنم که اگه توی منابع بذاریم بهتر باشه. یک کتاب خیلی خوبی که من خیلی دوستش داشتم و به نظرم خیلی از این چالشایی که امروز صحبت کردیم رو حل میکنه، یک کتابی به نام Hiring for Attitude نوشته مارک مورفیه. این خیلی کتاب خوبی بود، من خیلی دوستش داشتم، خیلی با زبون ساده و خوبی نوشته، در مورد کلا استخدام و اینها نوشته، نگاه انتقادی هم داره، خوبه. یک کتاب دیگه هستش که حالا 96 تا سوال خوب، 96 Great Interview Questions، اینم پول فالکون نوشته، اینم به نظرم کتاب خوبی بود. دیگه عرض به حضور شما که یک کتاب خیلی خوب دیگه ای که من دوستش داشتم، یک کتابی هست به نام Who The A Method for Hiring، اونم کتاب خوبیه، الان نویسندش یادم نمیاد، حالا تو منابع میذاریم. ولی کلا منابع دیگه در زمینه مثلا سوالات شایستگی محور، اگه مثلا میگم با سوالات شایستگی محور رو سرچ بکنیم، با حرفایی هم که امروز زدیم، کاملا همسوه و میبینیم که الان فضا به این سمته که ما سوالات شایستگی محور گذشته نگر بپرسیم از تجربیات افراد. حالا با سایت های معتبری هم تو این زمینه هست. من توی توضیحات پادکست لینکشو میذارم، هر منبعی که شما معرفی کردید رو. خیلی ممنونم از زمانی که در اختیار من و شنونده‌های پادکست منسان گذاشتین. گفتگوی بسیار جذابی بود. خیلی ممنونم، مرسی از شما که منو دعوت کردین. برای منم تجربه خیلی جالبی بود. امیدوارم که حرفایی که زدیم کمک بکنه. بازم میگم ممکنه که هر مخاطب‌های مختلفی داشته باشه این پادکست. ما سعی کردیم که حد میانه رو بگیریم که اینجوری نباشه که صرفا به درد اچ آری ها یا هایرینگ منیجرها یا کارجوها بخوره. شاید همه بتونن از این استفاده‌ای داشته باشن تو این زمان کوتاه. سعی کردیم که اینا رو کاور کنیم.